به نام آن که ما را زندگی داد و از آن پس مژده پایندگی داد. سلام و درود حضور شما بینندگان عالی قدر و ارجمند تلویزیون هادی، بیننده برنامه روشنا هستیم. امید داریم که امروز هم با خوبی و خوشی آغاز کرده باشین و ما را تا پایان برنامه همراهی برسانین. امروز در برنامه روشنا راجع به موضوع حق آزادی زنان با شما صحبت خواهیم کرد. اما دوستان، تعریف شما از آزادی چی هست؟ آیا به نظر شما همین که تحت تعقیب و یا نظارت پلیس نباشیم و یا در حبس نباشیم به معنای آزادی است؟ شما به عنوان یک زن در خانه، خانواده و حتی اجتماع چه میزان از آزادی را دارین و آیا با او قانع هستین یا نه؟ همه این موضوعات امروز با هم صحبت خواهیم کرد و بحث های فراتر از او امروز با کارشناس محترم برنامه خود خانم بلخی عزیز با هم بحث و گفتگو میکنیم و امیدواریم که شما هم تا آخر برنامه ما را همراهی بفرمایید. سلام خانم بلخی، خوش آمدیم به برنامه. به نام خداوند بخشنده مهربان، من هم عرض سلام و احترام دارم اول خدمت شما مدیری محترم و تمام بینندگان عزیز و نهایت گرانقدر. باز هم خوش آمدین به برنامه خانم بلخی. و گفتیم که حق آزادی زنان، همانطور که بینندگان عزیز در جریان هستن، ما راجع به حقوق بنیادین و اساسی زنان در جامعه و در جهان صحبت میکنیم و همین هم که بحثا را با هم دنبال کردیم در هفته های گذشته که خانم بلخی مهمان برنامه ما بودن، امروز رسیدیم به موضوع حق آزادی. یک تعریفی از حق آزادی بر ما داشته باشین خانم بلخی. بسیار عالی. اول قبل از ورود به بحث آزادی، اجازه بدهید که یک مختصری از در واقع اهمیت آزادی خدمت شما عرض بکنم. بله حتما. ببین، آزادی به عنوان یکی از مسلمترین و قطعی ترین حقوق بشر به حساب می آید و حقوق بشر ما به این صورت تعریف کردیم که امتیازات کلی که برای هر انسان به ذات و طبعا قائل می شود. یعنی انسان به ما هو انسانی حقوق در واقع دارد. این حقوق باید که توسط دولت ها با گذاشتن سیستم ها و مکانیزم های مختلف حمایت بشود. حالا مثلا از طریق قانون اساسی یک کشور و یا قوانین عادی دیگر باید که در واقع حمایت بشود. و پیشینه در واقع حقوق بشر ما نباید تصور کنیم که صرفا به همین یک دو قرن اخیر متعلق است. اینگونه نیست. در واقع بشر به عنوان انسان همیشه حقوقی داشته و در اعصار و قرنهای مختلف هم در واقع دولت‌ها و حاکمان از حقوق بشری حمایت می‌کردن. من باب مثال ما در زمان حمورابی و کوروش کبیر و امثال هم داریم که حقوق شهروندان خود مد نظر قرار می‌دادند و تأمین می‌شد. اما از قرن 21 پس از جنگ جهانی دوم، یعنی 1945 به بعد، با توجه به او در واقع ستم ها و ظلم هایی که بر بشر اعمال شد و او جنگ ها و تلفاتی که صورت گرفت، در واقع حقوق بشر به صورت نهادینه مدون و تدوین شد و در واقع زایده قرن 21 نیست. در سابق هم ما بس حقوق بشر را کاملا داشتیم. در جلسات گذشته چنان که مستحضر هستید، در خصوص بحث حق حیات، حق تکریم و تساوی و امنیت صحبت شد، به عنوان حقوقی که در واقع بنیادی است برای یک انسان. دوست. که در صورت نقض او حقوق میتوان گفت که ماهیت انسان زیر سوال و نابودی رفته است. حقوق بنیادی به معنای حقوق طبیعی و فطری یک انسان است. فطرت یک انسان چه حقوقی دارد؟ بله. او حقوقی بنیادی که ما در خصوص صحبت داشتیم مربوط به فطرت و طبیعت یک انسان است. در واقع حقوق فطری حداقل حقوقی است که یک انسان برای یک زندگی شرافتمندانه نیاز دارد و لازمه شخصیت اوست. لذا بر هر والی و حاکمی است که حداقل حقوق برای در واقع مردم خود تامین بکند. که او یک زندگی شرافتمندانه و عزتمندانه ایره تجربه کند.
به این صورت. و در واقع حقوقی است که باید قوانین داخلی یک کشور منطبق با او حقوق باشن، یعنی قوانین داخلی نباید نقض بکنن حقوق بنیادی بشر یک انسانه. بله. که در این صورت نقض حقوق بشر صورت میگیرد. درست است. زنده باشید. اما خب در اعلام حقوق بشر تقسیم بندی که از حقوق بشر صورت گرفته به صور گوناگونی تفسیر شده. حقوق مدنی و سیاسی بشر میتوان گفت یکی از مهمترین و در واقع مسلمترین حقوق است که انسان در نظر گرفته شده است و در واقع به عنوان نسل اول حقوق بشر تعبیر می شود. نسل اول حقوق بشر خب در این به این صورت بود که در طی قرن‌های اخیر در واقع این زاییده شد و در واقع متأثر از فلسفه جان لاک و روسوست و در واقع با رویکرد لیبرالیسم است و با حمایت در واقع کشورهای غربی بوده. یعنی وقتی که انسان حقوقش در واقع در اعلام حقوق بشر نمودار شد، طبق ترتیبی که در واقع چینه شد به این صورت بود که انسان قبل از هر حق دیگری به حقوق مدنی و سیاسی نیاز دارد. همین گونه هم هست. اگر که یک انسان حق آزادی و یا حق تساوی او سلب بشود، دیگر حقوق در واقع اصلا جایی برای بیان و ظهور بروز ندارند. انگار که این حقوق به نوعی آمیخته هست با وجود خود انسان و در صورتی که این حقوق نباشه انگار که نیمی از همو وجود انسان یا گوشه از حضور او مختل میشه. من فکر میکنم این رقم هست، درست است؟ به همین صورت است. و در واقع نسل اول حقوق بشر ما ایره در واقع بیان میکنه که این حقوقی تعبیر است که ضامن امنیت و آزادی افراد بشر است. بله. با تاکید بر اصالت فرد است. یعنی من نوعی من انسان فردیت من ایجاب میکنه که یک سری حقوق داشته باشم. درست. و حقوق سیاسی و مدنی در واقع در رأس حقوق من قرار داره. اما خب بحث ما در این جلسات درست است که بس حقوق زنان است، اما زن من حیث چی؟ من حیث یک انسان، من حیث یکی از ابنای بشر لحاظ میشه. و ما وقتی که در خصوص حقوق بشر صحبت میکنیم در واقع به طریق اولا زنان در رأس گفته ها و مد نظر ما هست. ممنونم از شما و تعریف از آزادی داشته باشین، اینکه تا قلمروی آزادی یک انسان در اول تا چی حد است، قلمروی داره، حد و حدودی داره یا ای که نه انسان میتونه بدون قید و شرط آزاد باشد از همه لحاظ، و به خصوص برای زنان آیا قلمروی خاصی مد نظر گرفته شده در حیطه آزادی یا خیر؟ خیلی به سوال شما رسیدگی میکنیم. آزادی در واقع او آرمان دیرینه بشر است که تمام در واقع تغییر و تحولات جهانی، انقلاب ها همگی به در واقع به سمت سوی آزادی بوده، به خواسته رسیدن و نیل به آزادی بوده است. اما آزادی یعنی چه؟ آزادی در واقع فاعلیت انسان است در راستای انتخاب سرنوشت خود. یعنی اگر یک شخص حاکم بر سرنوشت خود باشد، یعنی که بتواند در واقع به خواسته های خود برسد و در تصمیم های خود برخیشتن کسی مداخله نداشته باشد، یعنی آزادی است. در واقع بتواند آنگونه که میخواهد تصمیم بگیرد و او تصمیم های خود عملی کند. به عنوان آزادی در واقع تعریف شده است. و در مکتب انسانگرایانه آزادی به معنای انتخاب هر چیزی که شخص میخواهد، حتی انتخاب غیر خدا. اما خب در مکتب الهی و مکتب خداپرستان معنی است که رهایی و رهایی از بندگی غیر خدا و عدم اکراه و اجبار به بندگی غیر خداست. درست است. آزادی میتوانیم ما بگوییم که در واقع مبنای آزادی، مبنای قانونی او ماده اول اعلامیه حقوق بشر است که میگه تمام ابنای بشر آزاد آفریده شدند. و باید آزاد هم باشن، هم آزاد هم زندگی بکنند. بله. به این نبست. اما فرمودید که در واقع قلمروی آزادی کجاست و زنان چه حقی در این دارن. ابتدا عرض کنیم که تمام مواردی که در خصوص آزادی هست در رأس او حق زن مد نظر و لحاظ شده است. یعنی بین زن و مرد مشترک است. بله. کما اینکه مردان میتوانند حقوق آزادی و اساسی خود در واقع حقوق بکنند، زن ها هم به طریق اولا میتوانند. بله. جدای از یکدیگر نیستن.
در واقع میتونم بگویم که آزادی از اهمیت بسیار بسزایی برخوردار است، و چنان که ما هم در قرآن کریم خود در آیه 3 سوره مبارکه انسان داریم که ما انسان را آزاد آفریدیم، او را هدایت کردیم، آیا میتواند ناسپاس باشد و یا میتواند شکور باشد. یعنی خود اختیار و در واقع اختیار عمل و آزادی چیزی است که در رأس او پروردگار جهانیان به انسان اعطا داشته است و هیچ کسی نمیتواند که آزادی شخص از او سلب کند، شخص حقیقی باشد و یا که نه شخص حقوقی باشد، او هم میتواند در واقع حقوق خود تامین کند و آزادی خود داشته باشد. درسته. تا زندگی موفقیت آمیز داشته باشد، تا بتواند در واقع استعدادهای خودش کفا بکند. بله، ممنونم از شما خانم بلخی بزرگوار که با صحبت‌های ارزشمندتون پاسخ سوالات ما را میدین، و همچنین از شما بینندگان عالی‌قدر که ما را همراهی میکنه. برمیگردیم و با ادامه برنامه با شما خواهیم بود. از ادامه برنامه روشنا در خدمت شما عزیزان عالی قدر هستیم از تلویزیون جهانی هادی بخش فارسی دری، و عرض سلام و خوش آمد داریم به بینندگان عزیزی که همکنون با ما پیوستن. راجع به حق آزادی امروز با هم صحبت میکنیم و کارشناس محترم برنامه خانم بلخی هستن. خب میگفتیم خانم بلخی که قلمرو آزادی و اینکه آیا محدودیت مانع و یا حالا چهارچوب و یک سری همون محدودیت های را آزادی داره، و خب به خصوص برای زنان، به خصوص باز در جوامع ما که حالا مرد سالاری هم بیشتر هست، راجع به این صحبت میکرده، بفرمایید. درست است. در واقع قلم روی آزادی چیست؟ و حتی میشه گفت که مصادیق آزادی کدام است؟ بله. و یک انسان وقتی در یک جامعه زندگی میکند چه نوع آزادی هایی باید داشته باشد؟ مثلا به قول شما که در مقدمه فرمودید، همین که پلیس ما را در واقع تعقیب نمیکنه، آیا آزادی به آزادی رسیده ایم؟ به همین معنا هست؟ خب به معنا نیست. ببینید، آزادی را در واقع در اعلامیه حقوق بشر و کنوانسیون مختلف که بررسی میکنیم به چند دسته تقسیم میتوانیم خودمان داشته باشیم. مدون آزادی هایی که مربوط به تمامیت جسمی و بدنی اشخاص است. یعنی آزادی فیزیکی، یعنی من وقتی که در یک جامعه زندگی میکنم چه نوع آزادی هایی داشته باشم که فیزیکی باشد. مثلا این که در واقع اشخاص به بردگی گرفته نشوند. به صراحت ماده 4 اعلامیه حقوق بشر لغو هر گونه بردگی را حکم میکند. بردگی ممکن است این سوال مطرح شود که مال متعلق به قرن‌های گذشته بوده، در حال حاضر بردگی وجود ندارد. اما بله، بردگی هست متاسفانه. بردگی هایی که در واقع جسمی و جنسی است، بردگی هایی که به صورت استثمار افراد و بدنی ایشان شکل میگیرد، این نوعی از بردگی است. بردگی هایی که در واقع به کار گرفته میشوند اشخاص بدون رعایت هیچگونه قانون و ترتیبی، اینم یک نوع بردگی است. یک اشکال نوینی از بردگی است که به دلیلی که ما ناآشنا هستیم و همون یک نوع بردگی رو میشناسیم که در قرن‌های گذشته بوده، ما فکر میکنیم که هنوز یا بردگی منتفی شده موضوعش و ما حال بردگی را نداریم، در حالی که هنوز هم بردگی وجود داره در جهان و ما انواع مختلفش داریم میبینیم. بفرمایید. همین صورت است. لذا لغو بردگی در واقع در اعلامیه حقوق بشر کاملا نقض شده و نباید که وجود داشته باشد. لغو خودسرانه بازداشت و حبس، در واقع حتی پلیس و حتی نیروهای انتظامی نمیتوانند یک شخص بدون ترتیبات در واقع قانونی حبس کنند.
و یا بدون اینکه تشریفات قانونی رعایت بشه و دادرسی حاکمانه شکل بگیره، بدون اینکه در واقع اتهام به طرف و متهم تفهیم شود، او را حبس کنند یا در بازداشت خانگی بدون تشریفات قانونی قرار بدن. ما چنین در واقع بازداشت های خودسرانه نداریم. بله. و در ماده در واقع نوع اعلامیه حقوق بشر کاملا رد شده است. بحث ای که در واقع یک مکان منزل و مسکنی که شخص زندگی می کند و یا در یک در واقع ولایتی که سکونت دارد، آیا می تواند به ولایت های مختلف و به بلاد مختلف مهاجرت کند و محل زندگی خود تغییر بدهد؟ اصول اولیه حق آزادی میگوید که بله، همین طور است. البته در واقع در تحت شمایل قوانین باید باشد، یعنی که طبق قوانین داخلی میتواند تردد و تغییر مکانی داشته باشد، اما هیچ قانون نمیتواند به طور مطلق سلب بکنه حق تغییر و تردد مکانی اشخاص. بله، به همون حق انتخاب که من انتخاب میکنم که در کجا زندگی کنم یا همین لحظه در کجا باشم، مشروط به این که من قوانین نقض نکنم. درست است؟ به همین صورت است. البته حق انتخاب و آزادی متلازم یک دیگرن، یعنی اگر آزادی باشد حق انتخاب است و به همین میرسد. این از نظر آزادی های بدنی بود، اما خب آزادی های بعضن معنوی شاید بسیار اهمیتش بیشتر از این باشد. چرا که مثلا بحث آزادی عقیده رو ما داریم. آزادی عقیده به عنوان در واقع بزرگترین مظهر حقوق بشر محسوب می شود. آزاده و ایدئولوژی یک شخص در واقع بالاترین مظهر حقوق بشر اوست. یا مثلا ما بعضی در بعضی از مواقع می بینیم که با عقیده شخص برخورد شده و مورد تمسخر قرار گرفته، مورد توهین قرار گرفته و او در واقع ملزومات عقیدهی او مورد در واقع اتهام قرار می گیرد و موهن حساب می شود. این یک امر کاملا خلاف حقوق بشری است. عقیده را اگر که برای بیننده های ما واضح بسازند، در چه زمینه هایی است و تعریف از عقیده؟ عقیده در واقع باور یک شخص، میگویند عقیده باور به هر چیزی که او برایش احترام قائل است، به او متمسک می‌شود. ارزش هایی که دارد، ارزش هایی که برای یک شخص وجود دارد، میتواند ارزش هایی در واقع الهی باشد، در واقع ارتباط او با خالق او، خالق او به هر حال الهی است یا زمینی است، به هر حال برای او محترم است و برای سایرین مقرر است که به عقیده او احترام بگذارند. این از نظر در واقع مکتب انسانگرایان است، اما خب مکتب الهی در واقع پروردگار ایزد منان را خالق ما میداند و در واقع برای ما یک ارزش و باور کاملا والایی است و نباید مورد در واقع اتهام قرار بگیرد. یعنی آزادی عقیده که فرمودین تنها جنبه دینی داره و برمیگرده با باورهای دینی یا نه ابعاد دیگه ای را هم در بر میگیره؟ عقیده با یک نظام سیاسی خودی شاید دینی نباشد. عقیده با یک کشوری، عقیده به هر چیز و در واقع هر چیز و باور و شایی با ارزشی که برای ما اهمیت دارد. بله، دین میگن عقیده. اما خب نمونه بارزه او بس دیانت است، بس در واقع باور دینی است. بحث دیگر عدم تفتیش در واقع عقیده است. هیچ شخصی حق ندارد که تفتیش بکند عقیده و باور مرا و به اجبار عقیده و باور اشخاص در واقع بفهمد و توسط او به شخص در واقع ستم کند. حق تفتیش ما نداریم. حق تغییر عقیده، البته در قوانین در واقع حقوق بشری ما داریم که اشخاص آزادند که در واقع باور و عقاید حتی دینی خود تغییر بدهند، اما خب در مکاتب مختلف و قوانین داخلی او هم شرایطی دارد، او هم برای مردم ارزشی دارد. لذا در بحث دین مبین اسلام ما داریم که تغییر عقیده و تغییر دین و مذهب به سادگی صورت نمیگیرد و مجازات های در بر دارد. آزادی به معنا خب شرایط خود دارد. این بحث در واقع عقیده بود. آزادی بیان یکی از در واقع مهمترین حقوقی که اگه انسان دارد. در واقع آزادی بیان به معنی که من او عقیده خود بتوانم آشکارا ابراز بکنم. اگر که در واقع علیه مسئولین و حاکمان خود گلایه و انتقادی دارم، بتوانم در واقع اونها رو بروز بدهم تا بتوانم حقوق خود را احقاق بکنم. هر شخصی که در جامعه زندگی میکند باید که آزادی بیان داشته باشد، بتوانم خواسته ها و توقعات خود از مسئولین و سایر در واقع حاکمان شهری خود بازخواست بکند. این حق یک انسان است.
و حق آزادی انتخاب حاکمان بسیار مهم است، چیزی که با دموکراسی در واقع رابطه دارد. حق آزادی انتخاب حاکمان است. ما بس در واقع کودتا را نداریم، ای در اعلامیه حقوق بشر جایی ندارد. کودتا به معنی که در واقع بدون که انتخاب بشوند حاکمان، به هر حال بالاجبار در رأس قرار می گیرند. ما همچین چیزی را نداریم. باید انتخاب یک حاکم و یک سرپرست در واقع ولایت با یا کشور با انتخاب افراد باشد که بتواند یک جامعه دموکراتیک کاملا شکل بدهد. به همین صورت. و آزادی بعدی در بحث حقوق خانوادگی و شخصی است. قبل از اینکه ایره بگین، راجع به حق آزادی حاکمان، انتخاب حاکمان صحبت کردین. میتونیم اینو در قالب همون حق رأی هم صحبت کنیم، راجع به او که هر انسانی حق رأی داره که آزادانه انتخاب کنه که با کی رأی بده، و ای که تحمیل بشه به کسی یا به صورت اجبار به او گفته بشه که حالا مثلا به فلان کس رأی بده یا فلان جناح انتخاب کن، این خودش نقض حق آزادی است، به خصوص آزادی بیانی که شما گفتین در قسمت آزادی بیان است، یا نه این باز یک بحث جداست؟ خود بحث حق رأی خب در واقع تعبیری از حق انتخاب حاکمان است. بله. شما صحیح میفرمایید. ببینید این بحث بسیار گسترده‌ای دارد، این که زنان آیا میتوانند در جایگاه شخص منتخب قرار بگیرند یا شخص انتخاب کننده صرفا رأی دهنده یا رأی گیرنده میتوانند باشند. ان شاء الله ما در جلسات بعدی به حقوق اجتماعی و فرهنگی که بحث خواهیم کرد، حق در واقع آیا زنان میتوانند مناصب سیاسی را به چه صورت کسب بکنن، مفصلا در خصوص انتخاب و انتخابات صحبت خواهیم کرد. هم به طور مفصل میتوان به عنوان بله حق در واقع آزادی بیان هم به تعبیری باشد حق انتخاب شدن. بله. به هر جامعه‌ای که در واقع دایه دموکراسی بودن را دارد، باید که انتخاب حاکمان سیاسی را به دست مردم خود بسپارد. درست است. بله. سپاس از شما. گفتن که مورد بعدی حق آزادی در خانواده هست. خانواده و یا شخصی در واقع به این معنی که انتخاب همسر آزادی او در دست خود شخص باشد. ما بس ازدواج‌های اکراهی و اجباری را متاسفانه بسیار داشتیم. تجارب گذشته ما در افغانستان زیاد دیده شده بود که دختر شاید اصلا بیخبر از این بوده که همسر ما چه کسی میتوانست باشد و در شب عروسی بوده که همسر خود دیده. خب این انتخاب او، آزادی او در انتخاب سرنوشت خود کاملا نقض شده بوده. این در بحث آزادی های خانوادگی ما میتوانیم نام ببریم که انتخاب همسر است و حتی انتخاب قطع رابطه با او همسر. که در اعلامیه حقوق بشر دارد که ماده 16 هم که بدون در نظر گرفتن نژاد، ملیت و مذهب، هر شخصی میتواند همسر مورد علاقه خود برای زندگی انتخاب بکند. خب این بسیار مطلق است، اما با توجه به قوانین داخلی هر کشور میتوانیم ما یک سری فیلترهای داشته باشیم که این شرایط باید داشته باشد، بحث مذهب آنها باید یکسان باشد یا نباشد. اینها مباحثی است که قابل بحث است. بله. و در جای خود باید که مورد تفکیک قرار بگیرد. درست است. صرفا در قسمت انتخاب همسر است بحث آزادی های خانوادگی، یا ای که مثلا منظور از آزادی های خانوادگی همون محوطه خانواده است، ای که من در خانواده تا چی حد حق انتخاب دارم و تا چی حد میتونم ابراز نظر کنم، نه صرفا در قسمت انتخاب همسر. شاید مثلا در قسمت موضوعات مختلفی که بر خانواده ایجاد میشه یا مثلا مشوره میکنن با هم دیگه، من حق ابراز نظر داشته باشم یا نه، این جزء همو آزادی بیان و آزادی خانوادگی است فکر میکنم. ای تو این رقم هست یا نه فقط همو برمیگرده به انتخاب همسر؟ دامنه و شمول حق آزادی در خانواده بسیار زیاد است. مثلا حق تربیت، حق تصمیم گیری اولاد بر عهده چه کسی است، حق اظهار نظر مسئله بسیار مهمی است که آدم ممکن است بگوید که حق بیان است در خانواده و یا نه حق خانوادگی است که در واقع جایگاه های مرد، زن و اولاد به ترتیب مشخص شود که چه کسی حق تصمیم گیری دارد. این در واقع بسیار در بحث حقوق آزادی خانوادگی مطرح می شود. جایگاهش در این مسئله است که مثلا خدمت انشاءالله ادامه میدیم بحث. همچنان شما را هم میخوایم که از ما با ما همراه باشید. بعد از یک میان برنامه کوتاه کماکان در خدمت شما خواهیم بود.
خوش آمده به ادامه برنامه روشنا. راجع به حق آزادی در خانواده با خانم برخی بزرگوار صحبت میکردیم و میشنویم از شما ادامه بحثا. بسیار. در واقع مورد بعدی در بحث آزادی به عنوان مسلمترین حقوق بشر، بحث آزادی در شغل است. آزادی در انتخاب خود شغل و او کار و کاری که من و وظیفه‌ای که یک شخص باید انجام بده باید با علاقه باشد. بله. تا بتواند در او موفق باشد. در چه صورتی میتواند در بو کار خود علاقه داشته باشد؟ در صورتی که بتواند او خود او شخص انتخاب بکند، نه که بل اجبار به او یا به او تحمیل بشود. بله. مثلا مشاغل سختی که به فرد توانش خارج است و او در واقع قادر نیست که او رو به طور صحیح انجام بدهد، خب طبعا ناموفق خواهد بود و او در واقع منفعتی که باید کسب کند و کسب نمی کند. من فکر میکنم خواهم برخیر با این موضوع انتخاب شغل اشاره کرده. در جوامع سنتی و مرد سالار من فکر میکنم این حق و درستی نمیتونه خانم ها از این حق خود برخوردار باشن، تا جایی که شغل ها همه تا به مردانه و زنانه تقسیم شده، فارغ از مسئله توان جسمی که خب او یک عقل و منطق او را نمیپذیره هم، اما خب بعضی از مسائل که از توان جسمی خانم ها هم برمی آید صرفا به دلیل سنتی بودن و حالا آموزه های مرد سالارانه خانم از او منع میشه از انجام او شغل، به خصوص گفتم در جوامعی مثل جوامع ما در کشور ما، که خب اینها تا چی حد همی حق انتخاب شغل از زن سلب میکنن. میخواستم این را هم صحبت کنیم و توضیح بدیم که صحیح است. حالا در واقع جدا از این وسیله که شما میفرمایید، ما یک نقطه بالاتر ای را اگر لحاظ کنیم، متاسفانه در بعضی از مواقع میبینیم که بحث اصلا اشتغال خود زنان مورد مناقشه است. این یک بحث ابتدایی تر است، اصلا انتخاب که بماند، بحث در واقع خود اشتغال و مشغل داشتن زن مورد بحث است. این بحث چنان در امروز با اهمیت شده است که من یک جلسه مختصر لحاظ کردم که خدمتتون صحبت انشاءالله داشته باشیم. انشاءالله. اما خب برای زنان به همین صورت، زن عرض کردیم به عنوان در واقع یکی از ابنای بشر اصلا حق اشتغال دارد که هیچ حق انتخاب شغل خود دارد. بله. که با توجه به در واقع او اقتضای جسمی خود، وظایف مادری و خانداری خود، میتونه هر شغلی که متناسب باشه انتخاب بکنه. البته خلاف قوانین داخلی نباید باشد. قوانین داخلی که پایه دموکراسی و انتخابی داشتن، اون قوانینی که ابتدای بحث عرض کردیم زندگی شرافتمندانه انسان تامین بکنن، اگر چنین قوانینی حاکم باشد در یک کشوری، در واقع انتخاب شغل با توجه به قوانین داخلی باید صورت بگیرد تا که موفقیت آمیز باشد. هم بس انتخاب شغل است، بس شغل، همی که شرایط شغلی هم باید که آزادانه باشد. من یک شغل انتخاب میکنم، وقتی که وارد اون شغل میشم میبینم که عوامل و تشریفاتی دارد که مثلا سازگار به روحیات من است، از تواناییم خارج است. حتی در داخل شغل هم یک شخص میتوانه که در واقع آزادی بیان داشته باشد، بتواند نظر خود به کارفرمای خود ارائه بدهد و شرایط شغلی خود با توجه به ویژگی‌های خود تغییر بدهد. این حق دارد. ممکن است توسط کارفرما احقاق بشود یا که نشود، اما حق بیان و اظهار عقیده خود کاملا دارد. مورد بعدی بس آزادی در واقع اجتماعات و تظاهرات هست و تشکیل انجمنها، به این معنا که اشخاص بتوانند در یک گروه قرار بگیرند، یک گروه منسجم ساماندهی شده و مطابق مقررات شکل بدهند که خاصه مشروع داشته باشند، مشروع و قانونی. اجتماعات هم طبیعتاً یک سری مشترکاتی دارن، افرادی که در این اجتماع میایند و حضور پیدا میکنن و جمع میشوند و برای خود یک انجمن، صنف یا هر چیز دیگه‌ای را تشکیل میدن، بنابر یک سری از عقاید، حالا خواستهای مشترک دور هم جمع میشن. درست است؟ به همین صورت یا یک عقیده مشترک آنها را به دور یکدیگر جمع میکنند، یا یک کار مشترک و یا یک خواسته و هدف مشترک آنها را به دور یکدیگر جمع میکنند که یک خواسته مشروع خود را به گوش در واقع حاکمان، مسئولین و جامعه جهانی برسانند.
در واقع میتونم بگوییم که لازمه و یا ملزومه در واقع حق آزادی بیان تشکیل انجمن هاست. اگر که یک جامعه واقعا مردم سالار باشد، باید که بتوانند مردم انجمن ها و تشکلات خود را شکل بدهند که خواستهای مشروع خود را مطالبه کنند، احقاق شود. و در واقع ماده 20 اعلامیه حقوق بشر به صراحت میگوید که افراد حق تشکیل هر گونه انجمن و در واقع تشکلی را که بتوان خواسته مشروع خود را به گوش مسئولین برسانند دارند و نه مانع آنها بشویم. که اگر مانع اشخاص در تشکیل انجمنها بشویم، در واقع حق آزادی بیان آنها سلب شده، حق مردم سالاری آنها سلب شده. خب این مواردی بود که در خصوص حق آزادی آن چیزی که بالاخره در وسع ما بود. البته با توجه به ضیق وقت فرصتی است که تمام موارد و مصادیق جزئی مختصر مفید بیان مختصر که انشاءالله خود بینندگان هم در واقع اهل مطالعه و تحقیق و جستجو هستن منابع مطالعه بکنن و با حقوق خود آشنا شوند که در واقع بتوان حقوق خود انشاءالله مطالبه کنن. البته ما در جلسات بعدی انشاءالله سعی میکنیم جز به جز بسیار تخصصی تر وارد مثلا بحث اقتصاد زن بشویم و زنان حق اجتماعی آنها، حق خانوادگی اقتصادی و سایر موارد در واقع به صورت کاملا تفکیک شده و تخصصی بحث بکنیم. اما این در واقع بود یک نگاه کلی بود که در اعلامیه حقوق بشر وجود داشت. اما خب فایده آزادی چیست؟ ما اینم از آزادی دم بزنیم. خب فایدهش یکانه گمه بدیهی است، مشخص فایده او چیست و همه ما میدانیم چیست، اما شاید در اصطلاح نگنجد. در واقع اگر انسان آزادی نداشته باشد نمیتوانه استعدادهای خودش شکوفا بکنه. یک شخصی که مثلا بالاجبار در خانه حبس میشود یا یک سری مشاغلی از اون منع میشود، مثلا یک زنی ممکن است مثلا به شغل چی میدانم هر یک شغلی را شما نام ببرید علاقمند است، مثلا یک شغل صنعتی، یک شغل تجاری و او در واقع توانایی بحث تجاری هم دارد اما من می شود به هر علتی. خب مشخص استعداد او خاموش می شود و شکوفا نمی شود، نمیتواند که از توانمندی های خود و آنطوری که میخواید در جامعه مثمر ثمر نمیتواند واقع بشه و ایفای نقش کنه. و این همه اینها مستلزم این هست که آزادی که ما امروز در برنامه راجع به او صحبت کردیم به صورت کاملش برای هر نوع انسانی فارغ از جنسیت بدیم، به خصوص برای زنان که یک تبعیض مثبت قائل بشیم و بیشتر امتیازات برشان بدیم در جامعه که بتونن بهتر ایفای نقش کنن با توجه به حالا یک سری از نادیده گرفتن های حقوقی که در طول تاریخ بر خانم ها ایجاد شده. این تبعیض مثبت و به این لحاظ گفتیم که بتانن با سرعت بیشتری پا و پای مردان پیش برن در راستای توسعه جامعه. به همین صورت ممنون، سپاسگزاریم از شما و به عنوان حرف آخر میشنویم از شما. زنده باش. چقدر زمان داریم؟ حدودا یک اگر از اتاق 3 دقیقه است میگن که ما مرد آخر بیان بکنیم که حرف از آزادی میزنیم، اما آزادی تا کجا؟ اگر یک در واقع مانعی و یک محدودیتی برای آزادی ها ما قرار ندهیم که آزادی سر به فلک میکشد. بله، ممکن است بسیاری تلفات و تبعات منفی داشته باشد. هر چیز یک حد و حدودی دارد، اما مرز آزادی تا کجاست؟ یک شخص در کشور خود، در جامعه خود، در جامعه جهانی چقدر آزادی داشته باشد تا بتواند استعداد خودش را شکوفا بکند؟ ببینید در واقع مکاتب انسانگرایانه و در اعلامیه حقوق بشر میگویند که حق آزادی یک حق قطعی است و غیر قابل نقض است، اما تا جایی که بر اساس قانون در واقع امنیت و آزادی های شخص تامین بشود ولی آزادی های اشخاص دیگر و امنیت او جامعه در واقع نقض نشود. یعنی من آزادی دارم اما نه تا جایی که مرتکب یک سری جرایم بشوم، از آزادی خود سوء استفاده بکنم یا آزادی دیگران محدود بکنم. خب در این صورت مشخص است رفاه عمومی و او آسایش همگانی جامعه مختل می شود. بله. و اون مردم سالاری که باید شکل بگیرد نمیگیرد. لذا حکام یک کشور یک سری قوانین و در واقع حد و مرزهایی را برای آزادی قائل میشوند تا که پیش شرط های یک جامعه مردم سالار که همان رفاه عمومی و آسایش همگانی است در واقع محقق شود. و خب بله. در جامعه اسلامی ما ایرم داریم که او آزادی که من میخوایم برای خود اعمال بکنم و داشته باشم باید مشروعیت هم داشته باشد. یعنی در واقع شرع و دین ما این موارد آزادی را در واقع تایید بکنن
و برای ما قائل بشوند. ما نمیتونم یک فعلی را انجام بدم، من آزاد هستم یک فعلی را انجام بدم که هم لحاظ قانونی جرم باشد و هم لحاظ شرعی نامشروع باشد. بله. که در صورت ضرر و در واقع آسیب او به جامعه می میرسد و مردم در آسایش نخواهند بود. نهایت سپاس داریم از شما خانم بلخی بزرگوار از اینکه تشریف آوردین به برنامه ما و صحبت کردین راجع به موضوع مهم آزادی، به خصوص آزادی زنان. و همچنین از شما بینندگان عالی قدر ممنونیم که ما را تا پایان برنامه همراهی کردین. پیروز و سرفراز باشین و بدرود. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. وعجل فرجهم.